در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. در کوچه انتظار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. بی تو چی می کشد دل من، از خدا بپرس. شمار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است تو نیستی. در کوچه انتظار تو نیستی. در خاطرم قرار تو است تو نیستی. با هر کسی وفای تو را قسم میکنم. وفای تو را قسم میکنم. هر گوشه گاه تو است تو نیستی. هر گوشه گاه تو است تو نیستی. هر گوشه سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع کسین جور خوب و صحت سلامت باشین و تشکری میکنم از شما از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از استاد ظاهر باختری عزیز می باشه که من فکر میکنم که کمپوزیشن از خودشان است و در قسمت شعرش نمیفهمم که شعرش است. که شما اگه میفهمیدین لطفا ما را هم همچنان در میان بگذارین دوستای عزیز. این ویدیو به انتخاب یک از دوست ما آماده میشه. امیدوارم هستم که مورد توجهتان قرار بگیره. میریم و شروع میکنیم دوستای عزیز. در شروع ویدیو ما میخوایم که از تک تک شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. کامنت های بسیار زیبایتان انرژی مثبت هستند. لطفاً کامنت ها را فراموش نکنین. لایک بکنین دوستان عزیز ویدیوها را و اگر امکانات دارین شیر بکنین با کسانی که میفهمین که این ویدیوها ضرورت دارن. میریم و شروع میکنیم دوستان عزیز. در خاطرم قرار تو است تو نیستی. در کوچه انتظار تو است تو نیستی. بسیار یک شعر مقبول و بسیار کمپوزیشن زیبا که ما ایره میخوایم از ای بخوانم. در این آهنگ هر دوی ده و اردوی گ استفاده شده. البته کومل گ در یک لحظه از انتره دوم استفاده شده، بسیار یک لحظه کم، و همچنان کومل ده هم زیاد در استفاده شده. دوست عزیز وقتی که ما ایره از ای بخوانم، سکیل ما چی رقم شکل داره؟ یعنی ای میجر سکیل است. امی سکیل ما سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا
که گفتیم در این آهنگ اردوی ده استفاده شده و همچنان اردوی گه استفاده شده. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. آهنگ از اینمی ای میجر کورد شروع میشه و آهنگ از سر شروع میشه که در اینجا سعی ما ای است. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. در کوچه انتظار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. در کوچه انتظار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. آهنگ دوباره دمی ای میجر کورد ستارت میشه. البته ملودی که در بین از استفاده میشه ما خود آهنگ استفاده کردیم. مثلا چه قسم؟ انتره آهنگ، یعنی دو انتره آهنگ داره و ملودی انتره هایش از یکی دیگه متفاوت هستن. انتره اولش امی ای میجر کورد است، اما این ورژن میشه اینی سعی ما از اینجا ای ما اتر ده های اکتف میگه این قسم و ما ای امی سعی ما را دو جای میگیرم به خاطر از اینکه کورد ما پرتر بیه و زیباتر بیه اتر. یعنی میتونین شما که اینم اترم بگیرین، اینم اتر کورد بگیرین، از رود کورد میتونین بخونین، اما آهنگ از این ورژن است، از اینجا شروع میشه. کورد وقتی که ای میجر کورد گرفتین انتره چه قسم شروع میشه؟ از سه های اکتف شروع میشه. بی تو چی می کشد دل من، از خدا بپرس. بی تو چی می کشد دل من، از خدا بپرس. غمهای بی شمار تو است تو نیستی. در خاطرم قرار تو است و تو نیستی. حالا امرا یک انگشت کار میکنیم از ای میجر کورده که ما میگیریم رود کورده و میتونین شما که ای رقم بگیرین و آهنگ از اینجا شروع میشن ترش. بی تو چی میکشد دل من، از خدا بپرس. شما دیدین که در اینجا همچنان کوملگه استفاده شد. یک بار دیگه ما کار میکنم شما ببینین لطفاً. بی تو چی میکشد دل من، از خدا بپرس. آهنگ دوباره میاد سرزمین رود کرد، یعنی ای میجر کرد میاد، باز دوباره
چی می کشد دل من از خدا بپرس غمهای به شمار تو است تو نیستی در خاطرم قرار تو است تو نیستی. انتری دومش همچنان از اینمی ای میجر کورد شروع میشه اینطور و از گه شروع میشه. انتری دوم با هر کسی وفای تو را قصه می کنم با هر کسی وفای تو را قصه می کنم هر گوشه یادگار تو است تو نیستی. همراه یک انگشت کار میکنم. خب ای میجر کورد میگیریم بعد از او با هر کسی وفای تو را قصه می کنم با هر کسی وفای تو را قصه می کنم هر گوشه یادگار تو است تو نیستی. که قسمت آخرش همون تکرار هستم. دوستای عزیز میریم ای آهنگ زیبا را در دادره ما تمرین میکنیم.